کردم حضرت آیت الله. خواهش میکنم، زنده باشی سرور من. خسته نباشید. خدا خیرتون بده، سرکار خوبه؟ عافیت بده، سلامتی بده، با شما ممنون شما. انشالله که در پناه حق باشین. ممنون. خدا حافظ. تلفن اول یکی از برادرانی بود که از تهران زنگ زد، گفتش که فاحشه خونه‌ای هست که اینا باج میدن به مامورا و به کار خودشون ادامه میدن. بله. و کاملا درست میگفت و این یکی از منابع درآمد جمهوری اسلامی همین هست که ایشون فرمود. کاملا درست فرمود. و در قبال این منبع درآمد خونه های بینام و نشانی هم هست که مال مامورین امنیتی و اطلاعاتی است که افرادی که مخالف هستن میگیرن میبرن اونجا و هیچ اسم و رسم و اثری از اینا نیست، نه تو هیچ زندانی نه تو هیچ پاسگاهی. میرن اونجا دیگه اصلا غیب میشن دیگه، معلوم نیست دیگه حالا اینا زنده میمونن مرده، هیچ اسم و اثر ازشون نیست. همچه خونه هایی هم وجود داره. اینم در جریان باشین، یکی دوتا هم نه فراوان. درست. که شما در هر زندانی برین اون شخص ناپدید شده رو پیدا نمیکنین، میگن آقا ایشون مفقود شده. تو هر پاسگاهی برین پیدا نمیکنین. ولی همچه خونه‌ای هست که اینها رو میبرن اونجا دیگه معلومه چه بالای سرشون میاد. همین قاضی مرتضوی هم در همین برنامه نقش داشته.